سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. امروز میخوام براتون یه غذای خیلی ساده و خوشمزه کوکوی سیب زمینی درست کنم. اول من سیب زمینیامو پوست میکنم، خوردش میکنم، میریزم توی آب که رنگش تیره نشه و بعد اونا رو بلندش میکنم. سیب زمینی‌های من آماده است. من اینا رو خرد میکنم، میریزم توی آب. اگر شما بلافاصله میخواهید اینو توی فود پروسسور بریزید، احتیاج نیست که توی آب بذارید، ولی اگر یه چند دقیقه کار دارید بهتره که بریزید توی آب تا اینکه رنگش تیره نشه. آب سیب زمینیامو خالی کردم، حالا میریزم توی فود پروسسور و خردش میکنم. در همین حد کافیه و من نمیخوام که خیلی له بشه. حالا من سیب زمینیامو ریختم توی این توری و آبشو میگیرم کاملا که آب نداشته باشه. من آب این سیب زمینی رو کاملا گرفتم. حالا میریزم توی این ظرف. حالا یه پیاز کوچیک رو من توش رنده میکنم. فکر کنم در همین حد کافیه. حالا من بقیه موادش رو بهش اضافه میکنم. نمک، فلفل، دارچین، زعفران، زردچوبه، برد کرام. حالا تخم مرغاشو من بهش اضافه میکنم. حالا من اینو خوب به همش میزنم، میذارمش کنار، روغنشو داغ میکنم و بعد اینو سرخش میکنم. حالا من یه مقدار روغن زیتون میریزم تو این تابه و یه مقدارم کره که کره بهش تست خوب میده. نصفشو میذارم برای بعدن. باید خیلی داغ باشه. الان من کوکومو میریزم. حالا من درشو میذارم به مدت 20 دقیقه با حرارت ملایم بپزه.
الان 20 دقیقه گذشته. من الان میخوام اینو برش گردونم. به به عالیش. حالا من یه مقدار روغن میریزم و بقیه کره رو بهش اضافه میکنم. کره بهش طعم خوب میده. و این میذارم حدود 1 رو تا 20 دقیقه دیگه این آماده است. دیگه لازم نیست درشو بذارم برای اینکه نرم میشه. من الان گازم رو خاموش کردم. چکش میکنم ببینم چطور شده. حدود دقیقاً 15 دقیقه است که این داره میپزه. به به عالیه، عالی شده. حالا من میذارمش اینجا سرد بشه و بعد اونو خوردش میکنم. اینم از کوکوی خوشگل و خوشمزه ما که من اینو به صورت لوزی بریدم با سالاد شیرازی و یک کمی جعفری اینو تزیینش کردم. شما میتونید این کوکوی سیب زمینی رو با نون، سالاد شیرازی و یا سبزیجات تازه میل بفرمایید. همینطور با بعضی از غذاهایی مثل عدس پلو، رشته پلو، کلم پلو این کوکوی سیب زمینی خیلی خوشمزه میشه. من اینجا یه مقدار پیتا برد دارم. الان نشونتون میدم که چجوری اینو ساندویچش میکنن. پیتا برد توشو باز میکنم، یه کمی کوکو میذارم توش و یکم سالاد شیرازی. به این صورت نوش جان میکنم. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این کوکوی خیلی خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.